دوستان سلام، من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت سوم از فصل 8. ما این جلسه در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه‌مون ساختار و فرآیند بخش خزانه است. قبل از اینکه بریم سراغ ساختار و فرآیند بخش خزانه، یه موضوعی رو براتون آماده کردم. دوست دارم که این موضوع رو ببینید و تو ذهن خودتون تجزیه و تحلیل کنید. این موضوع یه چراییه به این مسئله که ما چرا باید ساختار و فرآیند بخش خزانه رو از زاویه بالا بهش نگاه بکنیم، بعد وارد دیتیل و جزئیاتش بشیم و بپردازیم. دو حالت رو تصور بکنید، یکی حالت حرکت از جزء به کل، یکی هم حرکت از کل به جزء. مثلا وقتی ما از یه فردی آدرسی میپرسیم و اون فرد به ما پاسخ میده، اگر بیاد اول جزئیات اون آدرس رو به ما بگه بعد وارد کلیاتش بشه، یه همچین شکلی پیدا میکنه. اون فرد به ما این مدلی آدرس میده، میگه طبقه اول، پلاک 240، خیابان کوروش، تهران، ایران. خب این مدل آدرس دادن شاید در آخر کار ما رو راه بندازه، در نهایت آدرس رو کامل نوشتیم و به اون هدف خودمون میرسیم. ولی در زمانی که این بخش بود یا این بخش بود یا حتی این بخش بود، ما حتی نمیدونستیم این آدرسی که داره میده مربوط به کدوم استانه یا تو کدوم منطقه هستش. و همینطور که رفت جلو تازه یه سری چیزا برای ما آشکار شد و به اون آدرس مد نظر خودمون رسیدیم. یه جورایی انگار تو ذهن آدم وقتی تو این مراحل بود یه باگایی ایجاد میکرد و این مدل آدرس دادن خیلی به نظرمون آدرس دادن منطقی نیستش. چون اون فرد اول اومد به یه سری دیتیل پرداخت، اول اومد گفت طبقه اول، خب یه ذره شاید در ابتدای کار مسخره به نظر می اومد، بعد اومد مثلا پلاکو گفت، خیابانو گفت، تا اینکه رسید کامل شد آدرس، تازه یه تصویری از اون آدرس به صورت کامل به ما داد. ولی اگه همون شخص وقتی ازش آدرس میپرسیدیم میومد از کل به جز حرکت میکرد و میگفت ایران، تهران، خیابان کوروش، پلاک 240، طبقه اول. خب اینجا از همون ابتدای کار که داشت آدرس رو میگفت ما یه ذهنیت درستی از اون آدرس داشتیم. اوکی، خب این آدرس تو کشور ایرانه، تو استان تهرانه، خیابان کوروشه که در استان تهرانه، پلاک 240 مرتبط با این خیابونه و در نهایت طبقه اوله. و ذهنمون اون باگه، اون حس منفیه نسبت به آدرسه یا اون گم شدگیه رو پیدا نمی کرد. در واقع این مثال براتون زدم که این نکته رو بهتون بگم. من اگر این قسمت براتون موضوع ساختار واحد خزانه رو آوردم و یه دفعه نرفتم مدل های مختلف اسناد رو بگم و حالا چیزهای مختلف مربوط به خزانه رو بگم، دلیل کارم این بوده. میخواستم اول بیام یه کلیتی از ماجرا بهتون بگم، بعد کم کم حالا وارد دیتیل بشیم و جزئیاتش رو هم بررسی کنیم. این رویه رو ما هم در این فصل خواهیم داشت، هم در فصل انبار خواهیم داشت، هم در فصل فروش و هم در فصل هزینه ها خواهیم داشت. دوست دارم همیشه شما وقتی میخواید موضوعات رو یاد بگیرید اول با زاویه بالا به قضیه نگاه بکنید، کلیات اون سیستم و رویه های اون سیستم رو ببینید، بعدش وارد جزئیات بشیم و حالا به دیتیل و اون جزئیات کار بپردازیم. واحد خزانه همونطور که دارید تو این شکل میبینید، اگر بخوایم از زاویه بالا و کلی بهش نگاه کنیم میتونیم یه همچین شکلی رو تو ذهنمون براش تصور بکنیم. واحد خزانه همونطور که تو قسمت‌های قبلم گفتم یه مکان فیزیکی میتونه باشه که یه شخصی به اسم حسابدار خزانه اونجا مشغول به کاره و رویدادها و اون دریافت و پرداخت‌های مرتبط با بخش خزانه رو کنترل و شناسایی و ثبت میکنه. واحد خزانه همیشه یه سری وجوه دریافتی و پرداختی داره. مثلا تو دریافتی ها ممکنه ما از مشتری‌ها یه وجهی رو بیایم دریافت بکنیم، کالایی رو خدماتی بهشون فروختیم و از مشتری‌ها وجهمون رو دریافت بکنیم. یا مثلا از تامین کننده هامون دریافت بکنیم. تامین کننده ها کسایی که ازشون جنس میخریم ولی یه موقع هست که مثلا یه کالایی رو مرجوع میکنیم و اونا قراره که پولو بهمون پس بدن. خب
از تامین کننده هامون هم ممکنه دریافت داشته باشیم. دریافت از سهامدارا میتونه باشه بابت افزایش سرمایه، بابت قرض گرفتن از سهامدارا، میتونه بابت دریافت از بانک باشه، حالا یا سود حساب بانکیمون رو واریز کردن یا وام بهمون دادن یا دلایل مختلفی که ما میتونیم از اشخاص مختلف پول بگیریم. من حالا یه سری موارد براتون آوردم، ولی اینو بدونید که مدل های دریافت و اینکه حالا دریافتمون از چه اشخاص و طرف حسابی باشه شاید خیلی متنوع و بزرگ باشه. من بخوام همه رو بیارم شاید به ذهن خودم نرسه که همه این مدلاشو براتون بنویسم، ولی براتون یه سایر آوردم اینجا، سایر دریافتو که اگه وقتی یه چیزی پیدا کردید نگید اینو نگفتید. این سایره همه اونا رو پوشش میده. کلیت کار اینه که ما به تمامی دریافتی هامون که وارد واحد خزانه میشن میگیم وجوه دریافتی یه سازمان یا یه شرکت. از طرف یه سری پرداختی ها داریم، میتونه پرداختی به تامین کننده هامون باشه، میتونه به مشتری هامون باشه. مشتری مثلا یه جنسی رو بهش فروختیم، اومده دیده این خرابه، برای ما پس آورده، پولو بهش پس دادیم. بابت پرداخت حقوق پرسنلمون باشه، بابت پرداخت هزینه هامون باشه، به سهامدارامون بخوایم پولی رو پرداخت بکنیم، سودشون رو پرداخت بکنیم و حالا باز سایر پرداختی هایی که ممکنه دلایل مختلفی داشته باشه. من سعی کردم اونایی که خیلی پررنگ تر هستن معمولا رو بیارم، ولی خب قاعدتا ما پرداخت ها بابت دلایل دیگه هم خواهیم داشت. به کلیت کارم میگن وجوه پرداختی، وجوه پرداختی که در یه سازمان وجود داره. حالا بچه‌ها نکته‌ای که من بهش اشاره نکردم، صرفاً گفتم وجوه دریافتی و پرداختی. اما همین وجوه دریافتی و پرداختی میتونه مدل‌های مختلف داشته باشه. یعنی از خزانه ما میتونیم وجوه دریافتیمون رو از طریق حساب بانکی پرداخت کنیم یا دریافت کنیم، از طریق صندوق این کار رو انجام بدیم، از طریق چک این کار رو انجام بدیم، از طریق کارتخوان این کار رو انجام بدیم، از طریق تنخواه این کار رو انجام بدیم. دیگه تنخواه میدونید چیه. و نکته اصلی اینه که ما از هر طریقی که بخوایم وجوه دریافتی و پرداختیمون رو ثبت بکنیم، بانکی، صندوقی، چکی، کارتخوانی، تنخواه، ثبت حسابداریش متفاوته. یعنی بانک حسابهای معین خودشو داره، صندوق حسابهای خودشو داره، کارتخوان حسابهای خودشو داره، تنخواه هم حسابهای خودشو داره. نکته اول پس چی شد؟ ما روش پرداختمون که بانک، صندوق، چک و فلانه روی نحوه ثبت سند حسابداریمون تأثیر داره. نکته دوم، اون دلیل پرداختمون که براتون نوشتم الان، این فلش قرمزا و سبزا میشن یه سری دلایل دریافت پول یا پرداخت پول. این موارد هم روی ثبت اسنادمون تأثیر داره. در واقع حسابداری زمانی که ما داریم یه سندی ثبت میکنیم، سند دو طرف است. یه طرف بدهکار میشه، یه طرف بستانکار میشه. یه طرفش میشه اون محلی که ازش داره پرداخت صورت میگیره که میشه بانک و صندوق و چک و کارتخوان و تنخواه. یه طرفش میشه دلیلی که اون وجه داره دریافت یا پرداخت میشه. تو ذهنتون همیشه این رو بسپرید که دلایل دریافت و پرداخت تو یه طرف سند تاثیر میذاره، محل دریافت و محل تامین اون وجهی که قراره پرداخت بشه در یک طرف دیگه سند باید تاثیر خودش رو بذاره. حسابداری دو وجه داره، دو طرفه هستش و من الان دو طرفش رو براتون تو این سیستم نشون دادم به صورت سیستمی و فلشی و این شکلی که حالا دارید میبینید. عملیات های واحد خزانه رو ما میتونیم به دو بخش نقدی و غیر نقدی تقسیم کنیم. در واقع همین دریافت‌ها و پرداختایی که داره تو این شکله انجام میشه به طرف حسابای مختلف و از طرف حسابای مختلف وجوه داره دریافت میشه، دو تا بخش داره، نقدی و غیر نقدی. نقدی ها اون عملیات هایی هستن که ما همون لحظه که داریم پرداختشو میزنیم از دارایی های ما داره اون وجه کم میشه. مثلا ما وقتی به صورت نقدی و صندوقی پرداختی بزنیم همون لحظه از دارایی هامون داره کم میشه. یا وقتی داریم بانکی از حساب بانکی حواله میزنیم پول همون لحظه از حساب بانکی ما میره. یا اگه پرداختمون به صورت چکی باشه و چکمون مدت دار باشه، خب همون لحظه دارایی از حسابمون نرفته، به صورت چکی اول خارج میشه، یک ماه دیگه، دو ماه دیگه بستگی به سررسید چک اون پول خارج میشه که اگر ما چکی بدیم بهش میگن پرداخت چکی و غیر نقدی.
حالا میتونه باز مثلا سفته باشه، اعتبار باشه و اینم باز اگه در نهایت بخواد تبدیل بشه به وجه نقد بهش میتونیم بگیم عملیات غیر نقدی. سفته رو ما نمیتونیم ببریم بانک پولش رو بگیریم. سفته صرفا یه سندیه که به صورت مستند میاد بدهی یه شخصی رو به ما نشون میده و ما میتونیم از نظر قانونی و قضایی بهش پیگیریش بکنیم و اون طلبمون رو از اون شخص دریافت بکنیم. ولی اینکه بریم بانک و این سفته وصل بشه به حساب بانکی اونجوری نیستش. ولی در نهایت اگه مثلا یه سفته ای از یه نفر داشته باشیم و اون سفته معتبر باشه و ببریمش مثلا پیگیریشو انجام بدیم توی سازمان قضایی، در نهایت ممکنه به این برسه که یه شکایتی انجام بشه، حساب بانکی اون فرد مسدود بشه، در نهایت اون مبلغ از حساب بانکیش برداشت بشه به ما داده بشه، در صورتی که حالا پول تو حسابش اصلا باشه. مگر نه که خب این یه مدرک و یه مستندیه که نشون دهنده بدهی یه شخصی به ما یا بدهی ما به یه شخصیه. تعهد به دریافت یا پرداخت با تاریخ مشخص، اینم میتونه حالا یه عملیات غیر نقدی باشه. فرض کنید ما یه خریدی انجام دادیم، سفته ندادیم ولی به جاش یه قراردادی رو نوشتیم که تو اون قرارداد قید شده این شرکت موظف در این تاریخ در این مثلا فلان در صورتی که خدمات رو دریافت کرد پولو پرداخت بکنه. اینم میتونه یه جور تعهد به پرداخت باشه که اون لحظه پولی جابجا نمیشه ولی در آینده ما ملزم هستیم، متعهد هستیم که یه پولی رو پرداخت بکنیم. میتونیم عملیات غیر نقدی شناساییش کنیم. خب این ساختار کلی واحد خزانه بود و ساختار عملیات هایی که اتفاق میفته. امیدوارم که تونسته باشم یه ساختار رو شکل و شمایل درستی تو ذهنتون شکل بدم. اما واحد خزانه تو کدوم مدل شرکت ها وجود داره؟ ما کدوم شرکت ها با کدوم نوع فعالیت ها واحد خزانه رو داریم؟ بچه‌ها در شرکت‌های خدماتی، بازرگانی، تولیدی، پیمانکاری و غیر تجاری مثلا خیریه‌ها، سازمان‌های دولتی، همه شرکت‌ها واحد خزانه دارن. خلاصه‌شو بهتون بگم، حالا من اینجا براتون مثالاشو آوردم ولی خود من نمیتونم شرکتی رو پیدا کنم که واحد خزانه نداشته باشه. اصلا مگه میشه ما یه واحد تجاری داشته باشیم که مبادله وجوه دریافتی و پرداختی نداشته باشه؟ پس چجوری میتونه به فعالیت خودش ادامه بده؟ ما تمامی شرکت ها در همه زمینه ها رو اگه نگاه بکنیم واحد خزانه دارن و وجوه دریافتی و پرداختی دارن تو مدل‌های مختلف. حالا شاید یه شرکتی مثلا پرداخت چکی یا دریافت چکی نداشته باشه، این آره میشه، یا مثلا صندوق نداشته باشه فقط با بانک کار بکنه، آره اینم درصدش کمه ولی میشه. یا مثلا شرکتایی که اصلا واحد ارزی ندارن، با دلار کار نمیکنن، آره خیلی از این شرکت‌ها هستن تو ایران. ولی اینکه شرکتی بیاد کلا هیچی نداشته باشه، نه بانک و نه صندوق و نه چک و اینا، من تا حالا ندیدم و به نظرم ممکن نیست. پس حسابداری خزانه چرا مهمه؟ چون توی تمامی شرکت‌ها و بیزینس‌ها وجود داره و اگر وجود داره ما به عنوان حسابدار باید به این بخش کامل مسلط باشیم. خوشبختانه بخش آسونیه و خیلی راحت میتونید یادش بگیرید و دلیل این که من اول آوردمش اصلا این بود که خیلی آسونه، خیلی بیسیکه و یادگیریش هم خیلی راحته. بچه این ویدیومون تموم شد. دعوتتون میکنم اگه از ویدیوها خوشتون اومد ما رو در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. اولین جایی که ویدیوها منتشر میشه کانال یوتیوبه و خب اگه شما ویدیوها رو دوست داشته باشین، یوتیوب یه قابلیتی داره که ویدیوهای جدید رو براتون نوتیفیکیشن میده. خودتون البته مثلا اینستاگرام وقتی بازش کنید خب ویدیوهای حساب تیوی رو میتونید ببینید و در نهایت سابسکرایب کردن شما برای ما دلگرمیه که کاربرا از ویدیوها خوششون میاد، ما رو حمایت میکنن و ما این انگیزه رو میده که ویدیوهای جدید و بیشتری براتون تولید کنیم. در قسمت قبلی اصطلاحات و تعریف خزانه رو داشتیم. در قسمت بعدی قراری که بپردازیم به وظایف بخش خزانه در هر سازمان. این جلسه خب ساختار و اون اهمیت هایی که حسابداری خزانه تو سازمان داره رو با هم دیگه مرور کردیم. بخش بعدی هم بخش بسیار مهمیه و میپردازیم به وظایف و مسئولیت های بخش خزانه و حسابدار خزانه در شرکت ها و سازمان ها. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.